سلام، امیدوارم که خوب باشید. شنبه است و 6 اردیبهشت در کنار آقای حمید درود و بر شما. اینکه متاسفانه این اتفاقی در بندرعباس افتاد. بله. یه نمیدونم فاجعه است چی باید میشه، چون هر فاجعه جا که هست. هرچی هی هم داره میگذره هی داره اسامیش بیشتر میاد که چند نفر کشته شدن و اینا. درسته. ببین به هر حال جمهوری اسلامی الان قصد نداره تعداد مشخصی از تلفات رو اعلام بکنه. و اینکه روز شنبه دقیقا روزی که خودشون هم انگار داشتن مثلا مذاکره میکردن. نه این هم عجیب نیست که مقداری نمیدونم، حالا یعنی خودشون میگن که یه انفجار آتش سوزی بوده، یعنی اصلا به انفجار و اینا هم نمیرن اصلا. آره، ولی خب تصاویرش اومده بیرون، اون انفجاری که انفجار مهیبی که به هر حال ساختمان‌ها رو و تمام اون کانتینرهایی که اونجا بود رو منهدم کرده. و حالا کاری ندارم به این که جمهوری اسلامی به هر حال سیاستش اینه که اعلام نکنه که چه تعداد تلفات چقدر چقدر کشته و زخمی. مطمئنا همه اینهایی که تا الان گفتم 500 600 تا یه عدد همین جوری دادن واقعیت نداره، خیلی بیشتره. به هر حال ما صف هموطنانی که رفتن در واقع مراکز اهدای خون دیدیم، خیلی تعداد زخمی ها بالاست. امیدوارم که تلفات کم باشه، ولی ظاهر اون چیزی که ما دیدیم احتمالاً خیلی از خانواده ها متاسفانه عزیزشون رو از دست دادند و حتی زخمی ها هم نمیدونیم که چقدر شدت جراحات. اون چیز وحشتناک بود، شبیه همون انفجار بیروت بود که اون محموله نیترات آمونیوم توی بندر بیروت. تصویرای به قول معروف مدار بستم که داره میادش، اینا همه خیلی ترسناکه. یه دفعه انگار یه ساختمون میپاشه. بله. اون سولهه که به هر حال این مواد توش بوده. حالا بحث سر اینه که این مواد چی بوده. نیترات آمونیوم بوده محتمله، به خاطر اون رنگی که در واقع میبینیم کنار انفجار، یا ممکنه حتی اون سوخت موشکی که در واقع از چین وارد کرده بودند و اخبارش مدت‌ها در رسانه‌ها مطرح شده بود که جمهوری اسلامی مقدار زیادی در واقع مواد لازم برای تهیه موشک‌هاش از چین آورده بوده و اونجا گذاشته بوده که مثلا مقصدشون هم بندرعباس بود، همین بندر رجایی. و خب این بندر مهمیه. بیشتر تجارت کانتینری ایران تقریبا 80-90% از همین بندره. درست. و شما حساب کن روز شنبه، روز اول کار، هزاران راننده میان اونجا برای بارگیری و هزاران نیرو اونجا دارن کار میکنن هر روز. اون اتفاق میفته و یه فاجعه‌ای که واقعا حالا نکته‌ای که خیلی حالا فکر میکنم میشه راجبش حرف زد اینه که فارغ از این که سناریوها چیه، چون ما نمیدونیم. اسرائیلیا گفتن ما نیستیم، دخالتی نداشتیم. گزینه‌ای که الان مطرح میشه احتمالاً همین سهل انگاریه یا شاید هم یک خرابکاری داخلیه و باز نمیشه همه اینا رو به قطعیت گفت. نکته‌ای که وجود داره اینه که جمهوری اسلامی تا الان اصلا گزارش درستی از ماجرا نمیده. این همه ساعت هم گذشته هنوز نتونسته یه چیز نمیده. همین پیام دادن و بعد به قول تو فقط میگن آتش سوزی در بندر رجایی، یعنی حتی انفجار رو هم قبول نمیکنند چون میخوان کنترل کنن بحران رو. ولی خب شما ببین، ولی خب تصاویری که داره میاد در سوشال میدیا، در خبرگزاری‌ها دیگه چجوری میخوان کنترلش کنن اونو؟ آره، حالا اونا میخوان روایت خودشون رو پیش ببرن. مهم نیست. شما مثلا توی حتی اعتراضات مردمی هم مردم تصاویر رو میفرستادن ولی خب اونا روایت خودشون رو پیش میبردن. اینجوری نیست که اگه تصاویر از طرف دوربین‌های مردم و شهروند خبرنگارها درز پیدا کنه، اینا مثلا میان روایت خودشون رو عوض میکنن. درست. من امیدوارم که تعداد تلفات زیاد نباشه، واقعا امیدوارم. و چون همه هموطنان ما اونجا در واقع کسایی که اونجا بودن، ماجرا اینه، این محموله اگر نظامی باشه یا حتی اگر نیترات آمونیوم باشه، چون سوخت موشکی باشه چه نیترات، اینها نباید در یک جایی باشه که بندر تجاری اینا نگهداری شه. و خود مثلا اگه مال سپاه خودش نیرو دریایی سپاه اونجا اسکله داره، چرا آورده توی منطقه تجاری که عموم مردم هم دارن راه بزرگترین بندر صادرات واردات توه. یا ارتش، حتی نیرو دریایی ارتش هم به هر حال اسکله خودش رو داره و این مواد رو برداشتن آوردن گذاشتن بین مردم. به هر حال مسئول اول و آخرش جمهوری اسلامی. بله، بدون شک. و هر سناریویی بخوایم در نظر بگیریم. برای همین
خیلی ناراحت کننده است. من واقعا هنوزم نمیدونم آخه این چه اتفاقیه، چه بدبختی ما داریم. یعنی شما حساب کن یک کشوری که این وضعش آب و برق و هیچی نداره، اینم روش اومد الان یه مردم بیچاره که صبح یارو رفته دنبال کار و زندگیش اینجوری آسیب ببینه، واسه یه لقمه نون رفته واقعا که و هیچ کس هم نیست که اصلا به داد مردم ما برسه. هیچ کی نیست. یعنی خودمونم خب نمیدونم واقعا چیکار مردم الان میگم، ولی اینی که الان همه مردم رفتن توی صف که بخوان به هموطنانشون قول معروف این دیگه تنها کاری که ما میتونیم برای هم بکنیم. آره ولی خیلی کارهای دیگه میشه که کاش در جاهای دیگه هم بتونیم انقدر فعال باشیم. هستیم ولی میگم نمیخوام بگم مثلا چرا نمیکنیم، ولی میگم این دیگه از این بالاتر این همه داریم ضرر میکنیم دیگه. چی میخوایم؟ آره دیگه کشته داریم میشه. معمولی ترین چیز زندگیت رفتی زندگی تو امروز روز شنبه شروع بکنی یهو همه چی ریخته. حتما خیلی از افراد واقعا اونجا آشنا داشتن، فامیلی داشتن، یا شاید یکی از عزیزانشون بوده که واقعا اتفاق براشون افتاده. حتما به هر حال. و این دودی که میگن اومده میگن مواد سمیه و نمیدونم میتونه اینا کشنده باشه، اینا همش حالا اون رو واقعا من نمیدونم. میتونه یه بحثایی باشه که حالا خیلی جدی نباشه، میتونه جدی باشه، ما نمیدونیم واقعا. ولی خب دودی که سراسر اون منطقه رو فرا گرفته بود و اینها نشون از اون شدت انفجار و اون موادی که در واقع منفجر شده داره. مواد احتمالاً حساسی بوده و طبیعتاً ترکیب شیمیایی بودند و حتما به لحاظ محیط زیستی و اینها هم آسیب‌هایی دارن. ولی از این اصلا مهمتر اینه که خب الان ما کلی هموطنمون آسیب دیدن، زخمی شدن. خب خودشون میگن 500-600 نفر، من فکر میکنم خیلی بیشتر. بله بدون شک. و حالا تصاویر بیمارستانی که داره میاد و اینکه صداهایی که تو اون تصاویر هست واقعا خیلیاشون ما حتی شاید خیلیاشون نتونیم واقعا پخش کنیم تو برنامه امشب. یعنی انقدر دلخراش هست بعضیاشون که واقعا یکی دنبال دوستشه و اصلا ترسناک اون تصاویر. ولی این چیزی که من همیشه الان تو ذهنمه اینه آخه کی الان میاد برای ما این جمهوری اسلامی رو که مسئول این کاره؟ ببین طبیعتاً شما محموله موشکی برداشتی وردی تو بندر تجاری یا نیترات و آمونیوم رو برداشتی اونجا ذخیره کردی، به هر حال تو مسئولی و یک جنایت مرتکب شدی. کی این رو برای ما پاسخگو می‌کنه؟ هیچ نیست. یعنی واقعا همینجوریه و نمیدونم مردم باید میتونن چی کار کنن. امیدوارم به هر حال الان حالا توی بندر عباس ما داریم میبینیم میرن صف خون و اینها، توی شهرهای دیگه توی استانهای دیگه هم یه حرکتی بکنن. نمیدونم اگه بشه کمک کرد این همدلیه رو تقویت کرد. ولی خب میدونی مشکل اینه که خود اونجا هم اعلام نمیکنه جمهوری اسلامی که آقا بیاین. حالا میگم خود مردم دارن میگن که بیاین بنید خون بدید. جمهوری اسلامی نمیاد حتی بگه آقا هموطن شما اگر الان ما نیاز داریم که شماها بیاین این کارو بکنید. نمیکنه چون به اون بحرانه رو نمیخواد در واقع بزرگش کنه، بگه خیلی اتفاق بزرگی، بگه چیز معمولی آتش سوزی بود و کلا اصلا راجبش چیز نمیکنه. آره من گزارشگر جمهوری اسلامی دیدم تو تلویزیون جمهوری اسلامی که همه چی آروم تحت کنترل. این ویدیوی شبکه خبر گذاشته بود که رو هم ویدیو انفجار صدای پیانو نمیدونم چیزای اصلا. آره یعنی خیلی مثلا خیلی همه چی تحت کنترل واقعا. براشون مهم نیست اصلا 2000 تا ایرانی بمیرن، براشون اصلا اهمیتی نداره. و مثل اینکه همینجوری ببین الان تلفات موشک‌های جمهوری اسلامی واقعا اینجوریه دیگه. از مردم ایران انقدر تلفات گرفته اونقدری که به جای دیگه شلیک کردن نگرفت دیگه. تو حساب کن همه مردم ایران دارن میکشن و نمیدونم با چی کار کنیم. واقعا نمیدونم. من اصلا حالا آدم میگم به یک جایی میرسه که همین که داریم میگه اصلا نمیدونه چی باید بگه، نمیدونه باید چی کار کنه. آره اول هفته هم هست. آدم میگم چقدر انگیزه ها، میگم چقدر زندگی ها الان خراب شده. آره تو این شرایط و حالا امیدواریم که حالا اخبار ما هر روز میخوایم مثلا با چیز خوب با حس خوب بیایم جلو دوربین. اصلا خیلی اصلا انگار هم اول صبح یکی برمی داره یه تیر میزنه بهت میگه که روزتو اینجوری شروع کن. همین جوریه. الان چندین سال واقعا مردم با همین در واقع رفتار. یه چیزی که خیلی مهمه اینه که حالا سناریوهایی که مطرح میشه، یه سناریو هم که مطرح میکنن که اصلا خود حکومت شاید عمدن یک گروهی در حکومت این کارو کردن که بخواد چیکار کنن. یعنی که بخواد چی ثابت کنن؟ بخواد مثلا از داخل خرابکاری بکنن که بگن خرابکاری بکنن که به هر حال روی اون مذاکرات با آمریکا و به هر حال اونا میتونن تاثیر بذارن احتمالاً. یعنی
هموطنش رو بکشه. این کاری قبلا کردن میدونم ولی بیشتر بخواد هزاران نفر رو بکشه که بگه ببین طبیعتا. و حالا کنترل تعداد کسایی که کشته میشن که دست اونا نیست، ولی اگه یه کار خرابکاری بخوام بکنن و اصلا بعید نیست ازشون. قبلا این کارا رو کردن، توی حرم امام رضا آدم کشتن، بمب گذاشتن. بله که بعد بله من یادم قشنگ اون موقع و این کارا زیاد میکنن، اصلا براشون اهمیتی نداره و یه حکومتیه که اصلا مردم ایران براش مهم نیستن. واقعا تعداد کشته‌ها بین مردم ایران اصلا براش آخرین مسئله است که بهش فکر میکنه. و حالا اینم یکی از سناریوهاست که مطرح شده، سناریو دخالت خارجی مطرحه، ولی خب اسرائیلیا گفتن ما نیستیم. اسرائیل معمولا هم اگر باشه میاد هم اول اعلام میکنه، نمیگه، نه اصلا نه گردن میگیره و نه بعدا، ولی مثلا میاد یه جوری میگه که ما این کارو کردیم دیگه احتمالاً. نه نمیگه اصلا، چرا باید بگه؟ ولی خب الان اومده بیشتر ایجاد بکنه، منظور از این نظر. آخه نه الان چون به هر حال موضوع خیلی یه بندر تجاری بله. چیز نیست، ولی اینکه میتونست انکار نکنه. ولی وقتی میاد میگه نبودم، من دخالتی نداشتم، احتمال زیاد همینه، واقعا دخالتی نداشته و یکی از سناریوها کم رنگتر از بقیه میشه. احتمال خیلی زیاد یا در واقع عامل داخلیه یا ممکنه سهل انگاری و بیکفایتی که به هر حال تو جمهوری اسلامی عادیه وجود داره، چون اتفاق توی اسکله میدونید تجاری افتاده. اگه نظامی بود باز بیشتر میشدش. آره بیشتر میشد به عامل خارجی رو خیلی پررنگ‌تر دید و چون این مواد به هر حال باید منتقل میشد به اسکله نظامی. اگر اونم می‌خواست خرابکاری کنه، خب تو اسکله نظامی میذاش این کارو بکنه. ولی به قول خودت داری میگی که چرا اصلا باید اینا وارد یک جای تجاری شده باشه؟ میتونست از همون اول وارد یک اسکله نظامی بشه. برای اینکه کارهایی که حماس و این تروریست‌ها میکنن همینه دیگه، از مردم به عنوان پوشش چیز استفاده میکنن. اما به قول خودت توی لبنان افتاد. توی لبنان و اینا دقیقاً مثل همین بود دیگه. یعنی توی همون اتفاق یه بار دیگه تکرار شد در تاریخ، ولی یک جای دیگه دنیا. حالا اگه این فرض کنیم که این در واقع ما چون متخصص نیستیم واقعا نمیدونیم این انفجار نیترات آمونیوم بوده و محموله اونقدر به اون حجم در این بندر ذخیره شده بوده، نمیدونیم. ولی خب از اون رنگ و دود میگن این احتمال وجود داره. نیترات اینجوری اگه منفجر شه، همون نور در واقع رنگ نارنجی که کنار در واقع انفجار میتونه نیترات باشه، میتونه اون محموله موشکیه باشه، سوخت موشک باشه. ولی خب آره اون جنایت اصلی اینه که شما برداشتی اینها رو، هر دو حالت در حال یک ترکیب خطرناک رو برداشتی اردی توی اسکله تجاری. شما مرتکب یک جنایت شدی با این کارت. جا داره که تشکر کنم از آقای شان، 50 تا هدیه یه بار دیگه گرفتم و واقعا ممنون، سپاسگزارم ازتون. تمام این کمک هایی که دارین شما انجام میدید همشون باعث میشه که من و تو بتونه همچنان به صورت رایگان برای تمام مردم کشورمون برای داخل پخش بشه من و تو، و اینکه مخصوصا در این شرایط حساسی که هستیم الان و خب نیاز هستش به داشتن یک تلویزیون کاملا مستقل و یک صدای کاملا ایرانی. واقعا تشکر میکنم از همه شما. برنامه امشب من و تو رو حتما از دست ندید. برنامه قراره که به صورت زنده در یوتیوب برای عموم باز باشه، برای ممبرها نیست امروز، و به خاطر این حساسیت موضوعی و اتفاقی که امروز افتاده واقعا ما تصمیم گرفتیم که برنامه رو برای عموم باز بذاریم. امیدوارم که بتونیم آخرین اطلاعات و آپدیت رو به شما بگیم، برسونیم بهتون که چه چیزایی داریم انجام شده و واقعا چه اتفاقی افتاده در داخل ایران. امروز مذاکرات هم بوده، درسته؟ آره امروز دور سوم مذاکرات در مسقط، دور چهارم هم باز قرار انجام بشه. آره. یعنی یه بازی انگار یک بازی هفته‌ای شده که نه بازی نیست. برها الان شما توی این مرحله هستید مگه نمیتونن اینا بشینن مثلا یه هفته همه با هم صحبت بکنن؟ بچه هر هفته یه صحبت میکنن. نیاز دارن که برگردن مشورت کنن، یه نکاتی به هم میگن و اینها. ولی خب دیگه من فکر کنم الان مذاکرات به مرحله جدی رسیده که باید تصمیم بگیرن که اون عقب نشینی‌ها رو حالا هر دو طرف انجام بدن یا نه. به اون مرحله رسیدن. امروز عراقچی هم بعد از این پایان این دور سوم یه مصاحبه کرده و گفتی که هم توی کلیات و هم تو جزئیات اختلافات جدی وجود داره. اوکی. و احتمالاً
بحث همون غنیسازی است که اجازه میدن غنیسازی توی ایران انجام بشه بشه یا یا اینکه براش نشه. بیارن. احتمالاً جمهوری اسلامی میخواد بشه، آمریکایی‌ها میگن نه و این یه اختلاف جدیه. توی میگه هم کلیات هم جزئیات. جزئیات هم یعنی در واقع جزئیات فنی دیگه. اینکه شما چند تا نیروگاه میتونی داشته باشی و از این صحبت ها و به نظر من الان احتمالاً باید برگردن مشورت نهایی رو بکنن، تصمیمای اصلی در واقع به عراقچی گفته بشه که چی رو قبول کنن چی رو نکنن. به هر حال هنوز به شانس موفقیت، علیرغم اینکه حالا ترامپ دیروز گفت شانس داره، خیلی خوشبینه. از یه طرف ترامپ هم داره بازی میکنه، یه بار میگه شانس داریم، ما داریم دیل میکنیم، احتمالاً خیلی چیزا خوب میشه، از یه طرف میاد میگه من خودم کسی هم که حمله رو خودم به عهده میگیرم. میگه اگه نشه در واقع اینا به یعنی عنوان داره بازی چیزی میکنه دیگه با ذهن و نه اون چون موقع هویجه چون موقع هویجه که اگه نکنی من این کارو میکنم. آره. و میخواد فشار بیاره. من فکر کنم الان باید تصمیم بگیرن که آیا غنیسازی رو کلا میدن بره و چون حداقلش اینه که آمریکایی‌ها غنیسازی رو کلا ازشون میگیرن. ممکنه حالا آمریکایی‌ها تم بدن به اینکه موضوع موشکیشون رو الان نیارن تو بازی یا مثلا بحث گروه‌های نیابتی بگن تموم شده دیگه، چون حزب الله واقعا دیگه وجود نداره و حوثی‌ها هم که دیگه فکر کنم یا عراقی‌ها به هر حال هستن بگن حالا اونو خیلی جدی نمیگیرن، چون دیگه واقعا خیلی تهدید جدی هم برای اسرائیل نیستن. اونو میشه انتظار داشت آمریکایی‌ها مثلا اونو بگن حالا وارد مذاکرات نمی‌کنیم، ولی بحث غنیسازی برای اونا خیلی جدیه، چون تنها شرایطی که ممکنه آمریکایی‌ها بتونن اسرائیلی‌ها هم راضی کنن، به هر حال این وسط اسرائیل هم یه رول مهمی داره. غنیسازی رو بحث غنیسازی، چون اونا میگن نباید غنیسازی باشه و مدل لیبی نمیشه اینکه کلا همه چی رو بدن بره، ولی یه مدل امارات میشه مثلا که شما تأسیسات اتمی داری، امارات یه نیروگاه داره. اوکی. ولی سوختش رو از خارج وارد میکنه برای استفاده در نیروگاه. احتمالاً سر این جمهوری اسلامی ممکنه این رو قبول کنه. به هر حال خامنه‌ای دیروز اون حرفو زده. بله اون حرفی که زده واسه حسن و معاویه خیلیه دیگه. حالا باز فعلا داره ذهن آدمای طرفدار خودشو درست آماده میکنه دیگه، یا آره دیگه برای میگه آقا ببینید ما مثلا اونم این کارو کرد 1000 خورده سال پیش، ما هم شاید این کارو بکنیم. آره به هر حال مشخصا خامنه‌ای خودش داره این مذاکرات رو میبره جلو. اینجوری نیست که حالا گفته عراقچی و اینا حالا خیلی مثلا اصلاح طلبا میخوان بگن که اون داره مثلا ما پشت قضیه هستیم ولی این حکومت در رأسش همین خامنه‌ای دارن این کارو میکنن. احتمالاً دارن مقدمه دادن کلا برنامه اتمی و همون غنیسازی رو برای خودشون، احتمالاً در ذهنشون این رو در نظر گرفتن که کلا غنیسازی رو بدیم بره. هفته دیگه من فکر کنم معلوم میشه. حالا وزیر خارجه عمان گفته که هفته دیگه برنامه ریزی شده دور 4م، ولی قطعی نیست و اگر قطعی شه دیگه باید اون موقع دیگه تصمیم بگیرن که میدن بره یا ندن بره. بعد این اتفاق اگه بیفته چند میلیارد دلار قراره برای جمهوری اسلامی باز بشه، یعنی بیاد تو حسابشون و به مردم که چی نمیرسه دیگه. جمهوری اسلامی 100% پولی رو داره و در قبالش حتما دریافت میکنه دیگه. ترامپ هیچی بهشون نمیده. ترامپ اون چیزی که داره شما هویج ترامپ با بقیه فرق داره. میگه در ازای توافق من به حمله نمیکنم، چیزی بهت نمیدم. نمیگه مثلا من برات فلان چیزا رو باز میکنم، این پولا بیاد برات وارد شه. نه ممکنه که حالا به جمهوری اسلامی بگه من مثلا جلوی نفکشاتو نمیگیرم، بفروش به چین. خب یعنی اون چیزا رو ممکنه این کارو براش بکنه. یا نمیدونم اون پولی که توی قطر قفل شده 6 میلیارد از کره گرفته بودن، اونو ممکنه بگه حالا میتونی اونو استفادهش کنید. ولی اینکه ترامپ مثلا از اموال ایران در آمریکا مثلا بهشون پس بده، چون یه نقدی که سالها ترامپ مثلا اوباما رو هنوزم میخواد مسخره کنه، میاد اونو میگه که آره تو پول دادی بهشون، از اینجا سوار هواپیما کردی پول دادی به جمهوری اسلامی و قطعا این کارو نمیکنه. احتمالاً کلا حرفش اینه شما توافق میکنی من به حمله نمیکنم، این چیزی که من بهت میدم اینه که به حمله نمیکنم. دیروز همچین چیزی رو راجع به اوکراینیا هم همینو گفت دیگه. گفت که یه خبرنگار از ترامپ پرسید خب روسیه حاضره چه چیزی در ازای صلح به اوکراینیا بده؟ ترامپ گفت خب دیگه جنگو متوقف میکنه و بخش بیشتر کل اوکراین هم نمیگه، اشغال نمیکنه. این کاریه که روسیه میکنه و این خیلی خیلی عقب نشینی زیادیه. و میتونی ذهنیت ترامپ رو ببینی، حتما با جمهوری اسلامی هم برخوردش همینه، شما توافق کن من به حمله نمیکنم. آره دیگه این خیلی من عقب نشینی کردم و برای همین حالا باید جمهوری اسلامی تصمیم بگیره. من فکر کنم تصمیمش رو گرفته چون چاره ای نداره. احتمالاً
آپشن دیگهش، گزینه دیگرش اینه که حمله نظامیه و توان در واقع تحمل همچین حمله ای از طرف آمریکا و اسرائیل رو نداره. خودشون هم میدونن ندارن. بسیاری من تشکر میکنم از اکانت آر ستاره که 10 تا ممبرشیپ به قول معروف هدیه دادن. واقعا ممنون از همه شما. برنامه امشب من و تو هاب قرار هستش که به صورت زنده در یوتیوب من و تو برای عموم باز باشه، به خاطر اهمیتی که اتفاقی که امروز افتاده از مذاکراتی که انجام شده دور سومش و انفجاری که در بندرعباس و اون فاجعه‌ای که به وجود اومده، به حال تصمیم گرفتیم که برنامه رو حتما برای شما باز بذاریم. خیلی خوشحال میشیم که بتونیم نظر شما رو داشته باشیم توی این مورد و اگه بخش تلفن ها در هاب 2 بتونید شما زنگ بزنید و صحبت بکنید. مطمئن هستم که تمام موضوع برنامه روی این به قول معروف اتفاق داره میره جلو و برنامه امشب به خاطر اهمیت اتفاقی که امروز افتاده بخش هاب 1 رو ما نداریم و برنامه با اتاق خبر شروع میشه و بعد میام اینجا برای تلفن ها. امیدوارم که بتونیم آخرین اطلاعات رو به شما برسونیم سر موضوع. خیلی فکر کنم گزارشگرهای زیادی به من و تو اومدن. شما همین الان میتونید برید در اینستاگرام من و تو و تمام این گزارش ها رو تماشا کنید. ویدیوهایی که خود مردم فرستادن. خیلی از گزارش ها رو واقعا ما هنوز داره دریافت میشه. یک سریاشو واقعا نمیشه گذاشت پخش کرد. واقعا من چیزایی که دیدم، بچه‌ها میشنیدن دارن دربارش صحبت میکنن، واقعا ناراحت کننده است. اون صداهایی که داخل ویدیو هستش و یه فاجعه به تمام معناست. واقعا یه فاجعه است. یعنی هر چی هم داریم می‌بینیم جلوتر انگار داره بیشتر مشخص میشه که چه فاجعه است. امیدوارم که جمهوری اسلامی حداقل کاری که میکنه بیادش اینو از آتش سوزی برسونش به فاجعه. واقعا نه دیگه چه کاریه، ولی من فکر کنم امیدوارم مردم یه حرکتی بکنند و من نمیدونم اگر بخوایم همینجوری تحمل کنیم، مردم بخوان تحمل کنن روز به روز این اتفاقا و من فاجعه اینجا و این انفجار اینجا و قطار اونجا و کل عادی میشه اینجا یه اتفاق به فاجعه عادت میکنیم و من امیدوارم یه حرکتی بشه که واقعا جمهوری اسلامی داره روز به روز آسیب بیشتری به ایران میزنه، اصلا موجودیت ایران رو داره با خطر مواجه. من نمیدونم واقعا اینجوریه. شما حساب کن جمهوری اسلامی ایران رو در وضعیتی قرار داده که همینجوری داره از در واقع استهلاک منابعش رو داریم میبینیم و آسیب هایی که به محیط زیست، آب، برق، نمیدونم به اسمش هم گذاشتن ناترازی، همه اینا به کنار، هر چیزم یه اسمی در میارن که مثلا بخوام بعد دست میذاره روی اینکه گسل‌های قومیتی توی ایران رو فعال کنه. این خیلی بحث خطرناکیه برای موجودیت ایران. از اون ور نمیدونم با میبینید دیگه چی کار دارن میکنن دیگه. بحثای نمیدونم رئیس جمهورشون از نمیدونم آموزش به زبان مادری و این حرف میزنن. یعنی اساسا ایران رو از هر جهت که میبینین دارن مزمحل میکنن، دارن ایران رو نابود میکنن و هر روز موندنشون خطر در واقع آسیب رسیدن به ایران رو بیشتر میکنه. آسیب جدی، حمله نظامی هم بشه، خطر به حال تجزیه و سر برآوردن گروه‌های تجزیه طلب و که همشون هم دومشون به یه جایی وصله، به یه کشور خارجی وصله، پول میگیرند و بعضیاشون گروه مسلح دارن تو کوه و کمر و اینا نیرو دارن و اینها میتونن موجودیت ایران رو، ما ایرانیان نمیسوزه غیر از خود مردم ایران. اینو باید واقعا بهش بیشتر از قبل برسیم واقعا و یه بار باید این رو تمام کرد. واقعا خیلی دردناکه. کسی هم نداریم. این حجم از تحقیر ملت ایران و فقط دوره حمله در واقع اسلام و اعراب به ایرانه. تو اون چند قرن اولی که بعد فردوسی میاد شاهنامه رو میگه، تو اون دوره است. من همیشه به اون فکر میکنم که اینقدر که اینها دارن مردم ایران و ملت ایران رو تحقیر میکنن. ملت ایران رو ببینید دیگه، بعد شما این همه چند صد ایرانی رو توی بندرگاه اینجوری به کام حالا هر چیزی کشوندن. میبینیم حالا انفجار و اون تصاویر، من زخمی ها رو میدیدم واقعا نمیتونستم نگاه کنم. و بچهای ما خیلی ویدیو رو هنوز پخش نکردن و فکرم نمی‌کنم هیچ وقت بتونن پخشش کنن، به خاطر اینقدر دلخراشه بعضیاشون. صداهایی که دارن اصلا همدیگه رو دنبال همن. اصلا دیدم یه آقای دنبال همکارش بود. اصلا خیلی ناراحت کننده است. خیلی
همه اینا از گروه جمهوری اسلامی یه خبطی یه نسلی کرد و هنوز داریم همه تاوانشو میدیم. من نمیدونم کی قرار اینو تمومش کنیم واقعا. یه نسل که گذشت دهه 60 و 70 که یه چیزایی واقعا امیدوارم دهه 80 و 90 واقعا برای زندگی خودشون بتونن این کاری انجام بدن و واقعا عذرخواهی من معذرت میخوام که ما نتونستیم کاری انجام بدیم. تشکر میکنم از آقای یا خانم آر ستاره به قول معروف. ایشون باز هم هدیه گرفتم و واقعا ممنونم ازتون. این تعداد گیفتایی که دارید میگیرید همه شما واقعا ممنون و اینا همش باعث میشه که به حال شما دارین هدیه میدیم به یکی از هموطنتون که بتونه بعدا تمام برنامه‌های من و تو هاب رو در این شرایط حساس به راحتی بتونن دسترسی داشته باشن و تماشاش کنن. من از همه شما درخواست میکنم که حتما ببخشید در کانال یوتیوب من و تو میتونید برید در قسمت پست یا در قسمت ممبرشیپ اگر ممبر هستید ویدیوها رو تماشا کنید. در قسمت پست شما حتی میتونید آخرین اخبار رو هم در رابطه با این مذاکرات و حتی انفجاری که در بندر عباس افتاده رو اونجا هم داشته باشید. ویدیوهای آپلود شده من تو رو میتونید اینجا تماشا کنید. ما دیشب یه برنامه رو پخش کردیم به اسم ایران جاوید که ویدیوش هم گذاشتیم اونجا و به مناسبت 50مین سالگرد اون موقع درست شده بوده دیگه پادشاهی. بله این مراسم 50مین سال روز تأسیس سلسله پهلوی بوده که 50 سال پیش درست شد. 50 سال پیش. الان امسال هم 100مین سالش، یعنی سال 99 100 ایناست. نه 99 یا 100 نه امسال 100مین. امسال 100مین شد. امسال 100مین. ببین 99مین سال تاجگذاری رضا شاه بوده امسال. اوکی. و اردیبهشت آینده میشه 100مین سالش، ولی تأسیس سلسله پهلوی توی 1304 بود. چه تاریخی؟ توی آذر 1304. یعنی ما میتونیم مثلا بگیم شاید جشن به عنوان 100مین سال شاید هممون بتونیم داخل بگیریم. آره دیگه اتفاقا با امیدم من حرف میزدم 1304 ما پخش تلویزیونی داشته باشیم کل دنیا ببیننش. من و تو پخشش بکنه با این کیفیتی که من و تو داره. آره دیگه میتونیم بریم اونجا، ولی متاسفانه بنای یادبود آرامگاه رضا شاه دیگه نیست. ولی حتما دوباره بنا میشه. بله. ولی اینکه آره 1304 رضا شاه از دل اون نکبت اومد و ایران رو نجات داد. امیدوارم امسال هم در 100مین سال اون روز در 1404 دوباره این اتفاق بیفته و ایران رو نجات بدیم. حداقل واقعا الان تو این شرایط ایران سالها نیاز داره که برای بازسازی و بدون شک انجام میشه. با این نسلی که ما داریم، با این بچهای به قول معروف، با نیروی کاری که ما داریم، من فکر می‌کنم میشه واقعا انجامش داد. مدیریت نیاز داره بدون شک. مدیریت نیاز داره بله. ولی بدون شک با بچهای خلاقی ما داریم فکر کنم میشه همه کار انجام. میشه. ما الان ببین میلیون‌ها ایرانی رفتن خارج و اینها اگه شرایط مساعد بشه برمیگردن و دوستان طبیعتا انتخابشون که به کشورشون کمک کنن و خودشون تو کشورشون رشد کنن. فریدون فرخزاد میگه من لندن اگه میلیاردرم باشم آخرش هیچی نیستم. من باید ایران باشم و توی ایران برای ایران در واقع بتونم توی ایران خودم رو به یه جایی برسونم. همه ایرانی‌ها این حسو دارن. این حس درونی همه ایرانی هاست. امیدوارم امسال این اتفاق بیفته، چون هر روزی که این جمهوری اسلامی این نکبت بر سر ما بمونه باز آسیب بیشتری به اجتماعمون، به جامعهمون، به کشورمون میزنه و زیر ساختمون. بسیار عالی. من اگه موافق هستی دیگه لایو اگه دوستان هستن من ندیدم. بله نه تعدادشون زیاد هستش و دارن نگاه کنن نزدیک 2000 نفر دارن تماشامون میکنن ما رو الان و واقعا تشکر میکنم از همه شما که تا الان گیفت دادین و دارین اینجا توی بحث ما شرکت کردید. واقعا ممنونم. برنامه اصلی من و تو هاب رو که یکم دیگه شروع میشه از دست ندید، چون قراره که آخرین اخبار مربوط به انفجار و حادثه‌ای که در بندر عباس افتاده رو براتون بگه به همراه آپدیت مذاکرات. امیدوارم که روز خیلی خوبی داشته باشید. یه نکته هم من بگم که خیلی واقعا ناراحت کننده است. بعضی‌ها این خباثتشون واقعا بعضی‌ها به اسم ایرانی خباثتشون به جایی رسیده که واقعا درک نمی‌کنن که مثلا دیدم الان خوشحالی می‌کنن که انفجار و اینها فکر می‌کنن که اینجوری داره با جمهوری اسلامی مبارزه می‌کنه.
اونی که توی یعنی بندر اگر خوشحال باشی که هموطنت کشته شده از انفجار و بگی آی فلان، واقعا شما ایرانی نیستی. و خیلی عجیبه. ببین مثلا من درک میکنم یه نفر برای اینکه چه میدونم سپاهی‌ها رو چه میدونم اسرائیل تو سوریه بزنه یا یه جایی بزنتشون خوشحال بشه. به هر حال اون سرکوبی که دیدی. ولی آخه کسی از کشته شدن هموطن خودش، اونم کسی که کارگر بندر رفته کار داره میکنه و خیلی به نظر من این خباثت ما حداقل ایرانی‌ها اون حس ایران دوستی و وطن پرستی و میهن دوستی که داریم این چیزا رو قبول نمی‌کنیم. نمیدونم از کی این وارد فرهنگ سیاسی شده. بعضیا با اسم و نشون ها، یعنی من دیدم و این یه ذره شناخته شده منظور. آره دیگه اسم داره، یعنی اکانتی نیست که مثلا چه میدونم با اسم مستعار بوده باشه. این یه ذره خیلی ناراحت کننده است. امیدوارم که اونجوری ما نشیم هیچ وقت. امیدوارم. بله. ما ایران رو برای هموطن دیدی که گیرم میدن به ما که خاک مهم نیست، نه انسان مهم. همه آدما الان از کشته شدن انسان ها خوشحالی میکنن. بله. نه اینجوری نیست. ما افسوس. ایران رو دوست داریم، هموطنان رو دوست داریم و الان هم واقعا ناراحتیم از این اتفاقی که برای هموطنانمون افتاده. مردم ایران فرق دارن با حکومت ایران. ما این حرف ماست و حرف همه ایرانی ها. همین این نکته رو گفتم بگم، امیدوارم ما اینجوری نشیم. امیدوارم. یه سوالی که خیلی دارن میپرسن، میگن که مستند نوجه رو کی قرار پخش بکنید؟ مستند نوجه یه بخشش انجام شده، یه بخشش ولی متوقف مونده. نمیدونم اگر تصمیم بر این شد که بسازیمش، فعلا که در دست ساخت نیست. ولی باید ببینیم آینده من و تو چه خواهد شد. خیلی ممنون. مرسی ممنون از همه شما. برنامه اصلی من و تو رو از دست ندید. تشکر میکنم بازم از تمام افرادی که امروز گیفت خریدن و به هموطنانشون هدیه دادن. واقعا ممنونم. تا روز بعد فعلا خدا نگهدارتون. مرسی. خداحافظ شما.